هر سازمانی هدفش اینه که به مشتریاش همیشه سرویس بده، اما در این حال کمترین هزینه رو متحمل بشه. سلام، علیزاده هستم، مدرس کهکشان. امروز قراره که درباره دوره VSphere ICM 6 و 7 در خدمت شما باشم و اون رو خدمتتون معرفی بکنم. هدف خیلی از سازمان‌ها اینه که سرویس‌هاشون رو همیشگی در لحظه به مشتریاشون ارائه بکنن. خب برای اینکه این همچین سرویسی داشته باشن، مستلزم این است که یک دیتا سنتر پرقدرتی تو سازمان خودشون به وجود بیارن. اما خب همونطوری که میدونید همه سازمان‌ها دنبال اینن که هزینه‌هاشون هم کمتر بکنن. یعنی با هزینه کمتر سرویس همیشگی رو به مشتریاشون ارائه بکنن. مجازی سازی کلید این داستان هاست. یعنی میتونه این کار رو برای سازمان به وجود بیاره. هزینه سازمان رو کم بکنه، در این حال سرویس‌هاش هم همیشگی 24/7 ارائه بکنه. مجازی سازی همونطور که از اسمش مشخص هست، همه چی رو به عنوان یک فضایی که اصلاً وجود نداره برای شما درست میکنه. شاید براتون عجیب باشه چطور ممکنه یه همچین اتفاقی بیفته. من قراره یه سیستم عامل رو بدون اینکه روی سخت افزار اصلی نصب بکنم، اون رو به صورت مجازی در اختیار سازمان قرار بدم. به طرق مختلف میتونم شبکه رو مجازی بکنم، میتونم استوریج رو به صورت مجازی در اختیار کاربرها و سازمانها قرار بدم. مجازی سازی به طور کل میتونه برای شما یک دیتا سنتر مجازی ایجاد بکنه و هر آنچه که داخلش هست رو به صورت مجازی ارائه بکنه. یعنی در این حال سیستم وجود داره، اما از لحاظ سخت افزاری و از منظر سخت افزاری شما چیزی رو نمیتونید درک بکنید و لمس بکنید، به این خاطر که عملاً چیزی وجود نداره. کسی که بیرون از سازمان قرار گرفته اصلاً نمیدونه که شما این سرویس رو کجا راه اندازی کردید، اما فقط از سرویس های شما میتونه استفاده بکنه. مجازی سازی یک یا دو دوره نیست یا اخذ یک سرتیفیکیت نیست. مجازی سازی یک دنیای بسیار بسیار بزرگیه که میتونه یک سازمان رو به صورت کامل از لحاظ فنی دگرگون بکنه. در حوزه‌های امنیتی میتونه سازمان رو تغییر بده، در حوزه استوریج میتونه سازمان رو کاملا متحول بکنه، شبکه‌اش رو زیرو رو میکنه و به همین خاطر دنیای بسیار بسیار بزرگیه که برای اینکه شما بتونید توی این مسیر گام بذارید، قطعا نیازه که آموزش‌های خیلی زیادی رو توی این حوزه ببینید. که من میتونم بهتون معرفی بکنم که میتونه ورود شما به این دنیای بسیار بسیار بزرگ باشه، دوره‌ای به نام VSphere ICM 6 و 7 که زمانی که وارد این دوره میشید شما یاد میگیرید که یه دیتا سنتر به صورت استاندارد شامل چه چیزهایی هست و اینکه چجوری میتونید با مفهوم مجازی سازی این دیتا سنتر رو متحول بکنید و تو زمینهای مختلف این سازمان و این دیتا سنتر رو در سازمان بهبود ببخشید. توی این دوره 50 ساعته که ما می‌خوایم بهتون مجازی سازی رو یاد بدیم، شما یاد می‌گیرید که یه دیتا سنتر سخت افزاری اول چی هست و اینکه چه چیزهایی توی این دیتا سنتر سخت افزاری دغدغه سازمان میشه و بعد یاد می‌گیرید که با مفهوم مجازی سازی چجوری این دغدغه‌ها رو رفع کنید. خب من یه مثال خیلی کوچیک براتون بزنم. تصور کنید که همین لپتاپی که الان جلوی منه، این لپتاپ برندش اپل هست، روش هم سیستم عامل مک. خب اگر من نیاز داشته باشم که یه ابزار ویندوزی روی این لپتاپم داشته باشم، بعد چی کار بکنم؟ یکی از راهکارها این است که من بیام کنار این سیستم عامل مکم یه سیستم عامل ویندوز بذارم. اما خب با مجازی سازی من میتونم چیکار کنم؟ هر دو تا سیستم عامل کنار همدیگه همزمان داشته باشم. یعنی هر زمانی که نیاز باشه سویچ کنم روی سیستم عامل مکم و هر زمانی که نیاز باشه سویچ کنم روی سیستم عامل ویندوزم. خب خیلی به من میتونه کمک بکنه. یا اینکه دستم یه موبایله و سیستم عامل اندروید، الان دلم میخواد یک نرم افزاری مثلا فتوشاپ نسخه ویندوز رو اجرا بکنم، چیکار باید بکنم؟ برای این کار من میتونم با استفاده از مجازی سازی به راحتی نرم افزار فتوشاپ رو بیارم روی گوشی اندرویدم و اجرا کنم. نکته جذابیه اینکه دیگه شما هیچ محدودیتی برای اجرای نرم افزار در پلتفرم هایی که دارید باهاش کار میکنید ندارید. مجازی سازی میتونه شما رو به این نقطه برسونه. توی این دوره قراره که من پایه این کار رو بهتون یاد بدم، یعنی بگم که چجوری شما میتونید روی همچین سخت افزارهایی یه همچین زیرساختهایی رو اجرا کنید. حالا یه مقدار من سطح رو میبرم بالاتر، یعنی دارم اینجوری در نظر میگیرم که اگر قرار باشه یه مرکز داده داشته باشیم که روش توی اون چندین سرور وجود داشته باشه، خب قاعدتا شما ممکنه محدود باشید به اینکه یه تعداد فقط میتونید سیستم عامل بذارید روی اون سرورها. توی این دوره من بهتون یاد میدم که شما روی به طور مثال 10 تا سرور بیش از 80 90 یا 100 تا سیستم عامل مختلف رو کنار هم با سرویس‌های مختلف بیارید بالا و به سازمان سرویس بدید.
میتونم این رو بهتون یاد بدم که دیگه شما محدود به یک سوئیچ فیزیکی مثلا سیسکو مدل 2960 نباشید. اینکه میتونید سوئیچ های خودتون رو با مدل های متفاوتی اجرا بکنید. دیگه نه نیاز به فایروال سخت افزاری دارید، نه نیاز به روتر سخت افزاری دارید. تمامی اینها رو میتونید داخل یک تعداد سرور با مفهوم مجازی سازی پیاده سازی بکنید. محدود دیگه نیستین استوریج خریداری بکنید. با یک تعداد سرور میتونید استوریج برای سازمان خودتون به وجود بیارید. همه اینها میتونه با مفهوم مجازی سازی معنی پیدا بکنه و سازمان شما رو به این نقطه تعالی خیلی خوب برسونه. اما برای اینکه شما بخواید وارد این دوره بشین، خب مثل همه دوره‌های حوزه فناوری اطلاعات نیاز این دارید که یه پیش نیازی داشته باشید. برای اینکه وارد این دوره بشین نیاز هست که شما مفهوم شبکه رو خیلی خوب درک کرده باشین، یعنی به عبارتی دوره نترو پلاس رو خیلی خوب یاد گرفته باشین و با لینوکس و ویندوز در حد اینکه شما بتونید باهاش کار کنید و مفاهیمش رو درک کنید برای شما تو این قسمت کفایت میکنه. بد نیست که یه آشنایی خیلی کوچیکی هم در حوزه استوریج و شبکه داشته باشید، یعنی مثلا بدونید که استوریج چیه، مفاهیم استوریج چی هستن، پروتکل‌های استوریج چیا هستن و توی شبکه پروتکل‌های شبکه چی هستن، تجهیزاتشون چیه، مثلا سن چیه در استوریج، نس چیه توی شبکه، سوئیچ چیه، روتر چیه. اینا رو اگر بدونید چیه خیلی خیلی میتونه تو این دوره بهتون کمک بکنه. تموم میکنید بچه ها، شما مهارت هایی که میتونید کسب بکنید این هستش که میتونید وارد یه سازمان بشین و من اینو تضمین میکنم، میتونید وارد یه سازمان بشین، یه تعداد سرور رو تحویل بگیرید، یه تعداد سوئیچ رو تحویل بگیرید، استوریج رو تحویل بگیرید و این سه تا عامل رو با همدیگه با مفاهیم مجازی سازی که در این دوره یاد گرفتین، مرکز داده نرم افزار محور یا اسم خاصی که خیلی خیلی کاربردیه یا سافر دیفاین دیتا سنتر رو پیاده سازی بکنید. یعنی بعد از این دوره شما میتونید در صورتی که تمام مفاهیم این دوره رو یاد گرفته باشین با خودتون بگید که من میتونم یک سافر دیفاین دیتا سنتر راه اندازی بکنم و این خودش میتونه مقدمه‌ای باشه برای حضور در سازمان‌هایی که به این زیرساخت نیاز دارن و این فناوری رو توی دیتا سنتر خودشون میخوان و شما رو میتونن استخدام بکنن. اما بدونید که این پایان ماجرا نیست، یعنی نقطه شروع شما دقیقاً همین نقطه است، اینکه تازه اومدید و این سافر دیفاین دیتا سنتر رو راه اندازی کردید. با همین دوره‌ای که بنده در خدمتتون بودم این رو به طور کامل یاد می‌گیرید. اما ادامه این که چجوری میتونید از این رو مینتیننس بکنید، اینکه زیرساخت‌های جدید رو چجوری میتونید به این اضافه بکنید، اینا همش در دوره‌هایی که در ادامه شما طی می‌کنید تا تازه متوجه بشین که واقعا قدم تو چه دنیای بزرگی گذاشتید. بعد از اینکه این دوره رو تموم کردین در نظر داشته باشین که شما 4 تا حوزه پیش روتون هست: حوزه دیتا سنتر، حوزه دساپ اند موبایلیتی، کلود و شبکه‌های مجازی که همون نتورک ویرچوالیزیشن، که شما میتونید هر کدوم از این گرایش‌ها رو به صورت حرفه‌ای ادامه بدید و توی هر کدوم مهارت لازم رو کسب بکنید. اگر دیتا سنتر رو بخواید ادامه بدید بعد از این دوره، دوره‌هایی با ویژگی‌های ادوانس تر از این وجود داره. به طور مثال بعد از اینکه شما این دوره رو تمام بکنید به شما سرتیفیکیت VCP DCV 2019 داده میشه. این DCV یعنی دیتا سنتر. خب قاعدتا اگه شما بخواید این رو ادامه بدین ادوانس دوره ادوانس تری نسبت به این وجود داره که بهش میگن سرتیفیکیت VCAP که ادوانس پروفشنال هست. شاخه دیگری رو میتونید ادامه بدید، یعنی بعد از اینکه این دوره رو تموم کردین بگید دیتا سنتر رو من ادامه نمیدم و قصد دارم که توی حوزه مجازی سازی دسکتاپ ادامه بدم. خب بعد از این شما وارد یک قسمت دیگه میشین، میتونید یاد بگیرید که چجوری میتونید روی سیستم عامل های مختلف، روی موبایل ها، روی تبلت ها، روی اینها چجوری به مشتریتون یک ویندوز مثلا 10 ارائه بکنید. یا اینکه ممکنه نه مجازی سازی دسکتاپ هم علاقه نداشته باشید، میتونید قدم بزنید تو دنیای شبکه، مجازی سازی شبکه، یعنی بیاید و توی دوره های مجازی سازی شبکه مثل VCP NV شرکت بکنید که ما تو کشور خودمون اغلب این رو به عنوان دوره‌های NSX می‌شناسیم. توی ویرچوالیزیشن دسکتاپ هم بچه‌ها دوره VDI دوره‌ای هستش که خیلی مرسوم هست و همه این رو می‌شناسن، اما هر دوی اینها دارن اشاره می‌کنن به دو دوره‌ای که خدمتتون معرفی کردم. در نهایت بعد از اینکه توی دیتا سنتر، دسکتاپ و شبکه‌های مجازی تونستین به اون مرحله‌ای برسین که در سازمان بتونید زیرساختش رو اجرا کنین، میتونید قدم بزنید به دنیای آخر که میتونم بگم این دنیای آخر ته نداره.
دنیای کلود کامپیوتینگ یا همون رایانش ابری. من یه زمانی توی کهکشان دانشجو بودم و بعد از اینکه با کهکشان آشنا شدم و آموزش لازم رو توی این زمینه دیدم، خیلی تجربه بسیار بزرگی رو توی کار به دست آوردم. حتی بتونستم با این آموزش توی حوزه فناوری تدریس بکنم. امیدوارم که برای شما هم اتفاق بیفته و چیزایی که یاد میگیرید در محیط کار خیلی خیلی به کارتون بیاد یا حتی انگیزه بشه براتون که حتی این حوزه رو تدریس بکنید.